دوستای خوبم سلام. امروز میخوام براتون یک کشک بادمجون خوشمزه و راحت درست کنم. مواد لازم: بادمجون کبابی شده، کشک، پیاز سرخ شده، سیر سرخ شده، نمک و فلفل، زردچوبه، نعنای خشک شده. بادمجون رو داخل ماهیتابه می‌ریزیم و بعد صبر می‌کنیم تا آب بادمجون کاملاً خشک بشه. حالا روغن رو اضافه می‌کنیم و بادمجون رو کاملاً سرخ می‌کنیم. توی این مرحله پیاز و سیر سرخ شده رو اضافه می‌کنیم. و کاملاً با هم مخلوطش می‌کنیم. ادویه‌های لازم رو اضافه کنید. نعنای خشک شده رو اضافه کنید. و با هم خوب ترکیبش کنید. کشک
کشک رو با مقداری آب جوش حل می‌کنیم و بعد که کاملاً یک دست شد به کشک بادمجون اضافه می‌کنیم. بعد از اینکه کشک رو اضافه کردیم کمی همش میزنیم و بعد یکم بهش زمان میدیم تا به این حالت در بیاد. کشک بادمجون خوشمزه شما آماده است. بفرمایید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله پیجم رو فعال کنید.